تاریخ فقط چیزی نیست که توی کتاب ها میخونیم. تاریخ یه پازل عظیمیه که هزاران تیکش گم شده. ما فکر میکنیم گذشته رو میشناسیم. فکر میکنیم میدونیم تمدن‌های باستانی چطور زندگی میکردن، چی میساختن و به چی باور داشتن. اما بعضی از سازه ها، بعضی از مکان ها اونقدر عجیب، اونقدر پیچیده و اونقدر غیر قابل توضیحن که تمام درک ما رو از توانایی های اجدادمون زیر سوال میبرن. تو این ویدیو ما به 6 نقطه از این سیاره سفر میکنیم. 6 مکان باستانی که مهندس ها، باستانشناس ها و مورخ ها هنوز نتونستن به طور کامل رمزگشاییشون کنن. پس اگر آماده این که با عمیق‌ترین اسرار تاریخ روبرو بشید، با من تا انتهای این ویدیو همراه باشید. سفرمون رو از راجستان هند شروع میکنیم. جایی که یک سازه شگفت‌انگیز مثل یک هرم وارونه دقیق تو دل زمین فرو رفته. اینجا چاندباوریه، یک چاه پله یا چاه پلکانی با قدمت 1200 سال. چیزی که اینجا میبینید فقط یک راه پله ساده نیست. این یه شاهکار مهندسیه. 3500 پله متقارن که در 13 طبقه شما رو 30 متر به اعماق زمین میبرن. به طور رسمی این بنا به دستور شاه چاندا از سلسله نیکومبا ساخته شده تا در آب و هوای خشک این منطقه دسترسی دائمی به آب رو تضمین کنه که این طراحی هوشمندانه به مردم اجازه میداد در هر فصلی و با هر سطح آبی به آب دسترسی داشته باشن. ولی اینجا یک امای بزرگ وجود داره. اونم این که چرا اینقدر پیچیده؟ چرا اینقدر مسحور کننده؟ هیچ، و تأکید میکنم هیچ سند مکتوبی از نحوه ساخت یا تکنیک‌های مهندسی به کار رفته در اون وجود نداره. و سوال اصلی اینه که اگه فقط برای آب بوده، چرا این الگوی هندسی تکرار شونده و تقریباً هیپنوتیزم کننده رو ساختن؟ باور عمومی اینه که اونجا فقط یک مخزن آب نبوده. بعضیا معتقدن که این الگوهای هندسی یک هدف آیینی داشتن. یه مکان برای مدیتیشن و مراسم مذهبی. نگاه کردن طولانی به این پله ها اثر خواب‌آور عجیبی داره. آیا چاندباوری فقط یک شاهکار مهندسی بوده یا یک معبد گم شده برای پرستش آب؟ مقصد بعدی پرو. در ارتفاعات آند نزدیک دریاچه تیتیکاکا یک صخره عظیم و صاف وجود داره که انگار یک در قودپیکر روش حک شده. محلی‌ها بهش میگن آرامومورو یا دروازه خدایان. این یک نمای مستطیلی کامله که با دقتی باور نکردنی مستقیم توی دل سنگ سخت تراشیده شده. باستانشناسا میگن که اینجا احتمالاً یک مکان تشریفاتی مربوط به دوران پیشا اینکا یا خود اینکاها بوده. مکانی مرتبط با آیین‌های کیهانی و پرستش خورشید. اما افسانه ها داستان خیلی جذابتری دارن. میگن که وقتی فاتحان اسپانیایی در قرن 16 میلادی دنبال طلاهای اینکاها بودن، یک کاهن به اسم آمارومورو که از معبد 7 ریز یا 7 پرتو بود با یه دیسک طلایی خاص فرار کرد. دیسکی که بهش میگفتن کلید خدایان. اون این دیسک رو روی این درگاه سنگی گذاشت. درگاه با نوری آبی رنگ باز شد و آمارومورو برای همیشه پشت این دروازه ناپدید شد و طلاها رو هم با خودش برد. اما امروز این در به هیچ جا باز نمیشه. اما آیا واقعا ماجرا اینطوری بوده؟ و چرا اینکاها یا تمدنی قبل از اونها همچین درگاه دقیقی رو توی دل یک صخره دور افتاده کنده‌کاری کردن؟ توی این بخش به اتیوپی میریم. جایی که معجزه مهندسی و ایمان نه روی زمین که زیر پای شما قرار داره. اینجا لالیبلاست، مجموعه‌ای از 11 کلیسای قرون وسطایی که ساخته نشدن
بلکه به طور کامل از دل یک سنگ آتشفشانی یک پارچه تراشیده شدند. داستان از قرن 12 و شاه لالیبلا شروع میشه. اون میخواست که یک اورشلیم جدید در آفریقا بسازه. افسانه میگه که شاه در خواب دستورات الهی رو برای ساخت این کلیساها دریافت کرد. اول شکل بیرونی رو روی سطح زمین مشخص میکردن و بعد شروع میکردن به کندن و پایین رفتن. فضای داخلی، ستونها، طاقها، پنجره‌ها همه از همون سنگ یک پارچه در اومدن. اما بخش باور نکردنی ماجرا افسانه‌ایه که میگه کارگرها روزها کار میکردن و شبها فرشتگان کار اونها رو با سرعتی 2 برابر ادامه میدادن. این کلیساها با تونل‌ها و گذرگاه‌های زیرزمینی پیچیده‌ای به هم وصل شدن تا چشمانداز مقدس اورشلیم یا بیت المقدس رو بازسازی کنن. سوال اینه: چطور، با چه ابزاری و در چه مدتی چنین چیزی از سنگ سخت بیرون کشیده شده؟ این یکی از بزرگترین شاهکارهای مهندسی تاریخه که هنوزم ما رو مات و مبهوت میکنه. از سازهای سنگی باستانی به مزارع گندم بریتانیا میریم. کراپ سیرکلز یا حلقه های کشتزار. طرح‌های هندسی فوق‌العاده پیچیده‌ای که ادعا میشه یک شبه در مزارع ظاهر میشن. گیاها شکسته نشدن، فقط به شکلی دقیق و اغلب مارپیچی خم شدن. جالبه که بیشتر این حلقه‌های ثبت و مستند شده در جنوب انگلستان و نزدیک مکان‌های باستانی پر انرژی مثل استونهنج و ایوبری پیدا میشن و همینم به رازآلود بودنشون اضافه کرده. برای دهه‌ها مردم اینا رو به فرازمینی‌ها، پدیده‌های جوی عجیب یا انرژی‌های مرموز زمین ربط می‌دادن. تا اینکه در سال 1991 میلادی 2 مرد به اسمهای داگ باور و دیو چورلی اعتراف کردند که از دهه 70 میلادی این کار رو با تخته‌های چوبی، طناب و سیم فقط برای شوخی شروع کردند. اونا گفتن که از یک اتفاق در استرالیا الهام گرفتن. حادثه تالی در سال 1966 که یک کشاورز ادعا کرد یک شیء پرنده رو دیده و بعد یک حلقه کامل سوخته توی نیزارش پیدا کرده بود. با اینکه امروزه تقریبا همه قبول دارن که این حلقه ها کار انسان هاست، چه برای شوخی یا هنر محیطی، اما سوال اینه که آیا همه اونها کار انسان بودن؟ یا داگ و دیو فقط اعتبار یک پدیده واقعی‌تر و قدیمی‌تر رو مال خودشون کردن؟ نظر شما چیه؟ به جزیره کوچک مالت در مدیترانه سفر می‌کنیم. به یکی از قدیمی‌ترین بناهای ساخته دست بشر روی زمین. حجرقیم. این معبد 5400 سال قدمت داره. این یعنی از اهرام بزرگ جیزه و از استونهنج هم قدیمی تره. در قرن 17 میلادی مورخ مشهور مالتی جیووانی فرانچسکو آبلا وقتی این خرابه‌های عظیم رو دید در کتابش نوشت که اینها قطعاً کار نژادی از غول‌ها بوده که اولین ساکنان مالت بودن. و وقتی به سنگ‌ها نگاه می‌کنید شاید باهاش موافق باشین. بعضی از این تخت سنگ‌های آهکی تا 20 تن وزن دارن. چطور یه تمدن ما قبل تاریخ، تمدنی که هنوز چرخ یا ابزار فلزی پیشرفته نداشته، این سنگ‌های غول‌پیکر رو جابجا کرده و با این دقت روی هم چیده؟ و راز بزرگتر، این معبد دقیقاً با رویدادهای خورشیدی مثل انقلاب تابستانی همترازه و این نشون میده که اونها درک فوق‌العاده‌ای از نجوم داشتن. اما مرموزترین بخش داستان اینه که این تمدن پیشرفته معبدساز ناگهان ناپدید شد. هیچ بقایای انسانی در این معبد پیدا نشده. انگار که اونا آب شدن و رفتن توی زمین. و آخرین ایستگاه ما در این ویدیو شهر باستانی میرا
در ترکیه امروزی. در دوران هلنیستی و رومی اینجا یک مرکز فرهنگی و سیاسی فوق‌العاده مهم بوده. میرا یکی از 6 شهر اصلی اتحادیه لیکیه بود. اتحادیه‌ای که خیلی‌ها اون رو یکی از اولین دموکراسی‌های فدرال در تاریخ میدونن. اما چیزی که میرا رو تو این لیست میاره قبرستون خیره کننده اونه. مقبره‌های لیکیایی نه روی زمین بلکه مستقیما تو دل صخره‌های عمودی کنده شدن. و نکته اینجاست اونا شبیه خونه‌های مینیاتوری یا معابد کوچک با ستون‌ها و کنده‌کاری‌های پیچیده هستند. این زیبایی دلیلی عمیق داشته. لیکیایی‌ها باور داشتند که زندگی بعد از مرگ دقیقاً ادامه همین زندگیه. برای همین مقبره‌هاشون رو شبیه خونه‌های مجلل می‌ساختن تا عزیزانشون در دنیای دیگه هم زندگی راحتی داشته باشن. مهندسی این کار یعنی کندن این سازه‌های دقیق در اون ارتفاعات وحشتناک بدون داربستای امروزی به خودی خود یک راز مهندسیه. اما راز عمیق‌تر باوریه که این تمدن به تداوم زندگی داشته و اون رو اینطوری زیبا در دل سنگ برای ابدیت حک کرده. چاندباوری، آرامومورو، لالیبلا، حلقه های کشتزار، حجرقیم و میرا. 6 مکان، 6 راز از مهندسی غیر ممکن تا باورهای گم شده. تاریخ پر از این باگ‌ها و گپ هاست. جاهایی که به ما یادآوری میکنن که چقدر کم میدونیم. نظر شما چیه؟ کدوم یک از این مکان‌ها برای شما عجیب تر بود؟ و آیا مکان اسرارآمیز دیگه‌ای رو هم شما میشناسین که باید توی این لیست می بود؟ حتما توی کامنت ها برام بنویسید. و اگه از این سفر در دل اسرار تاریخ لذت بردید لایک ویدیو یادتون نره و حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. با آرزوی دانش روزافزون.